دوستان و خمای گل سلام. امسال عید فطر و عید نوروز یک جای آمد. عید گذشته شما مبارک باشه و سال نو شما مبارک باشه. دعا منم که این سال نو و همینطور سالهایی که از این بعد مایه همیشه از گزند و آفات دور باشین انشالله و همیشه کسته خوشحال و صحتمند و سرحال باشین. خب ما کسته میخوایم یک کم ریزه بندار کنم. امروز کم فارغ خونه بودم، البته روز بهاری بود دیگه، کسته مای روزم ختم شده، کلاس های ما هم کسته کم بریک داشتی. باز گفتم که قد شما کسته کم بندار کنم می حالات دنیا کی در او تبدیل میشه. خب خودشم خبر استین که ما وقتی حالات دنیا را میخوایم برای شما بگم، یک کوشش منو یک پرسپکتیوی آزرگی کسته منش بیدم. بازم خاطر امروز صبح کسته ما یک ویدیو یک قمار، البته پرش گوش نتنستم، بخشش باشه حوصله شیرچر کی آرگومنت کی در نظر از ما مطلب بنیاد شی صحیح نبود، بس ما دیگه باقیش فالو نتنستم، چر که بنیادی آرگومنت می که یک دفعه یک استرکچرل گوچس خرابی دارن هم سختار شی که بنیاد چی هی کی خراب باشه دیگه باز آدم خود خبر دیل آدم نمیخواد چیزا کنه. خو شاید مو مسئله عمرم است، ما کستنالی فیلم ایندیر در او توقید نمیتونم راست که بگی یه گودنش که بسیار خوب جو نمرد ما که ریکمند نه که ما توقمونم امور کست ما منی گفته کست بایله توقمونم کم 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 امو دورانی دینر که مطلب یک خطره که مستن که توانی دینر ختم فیلمم بند حتی که فیلم های انگلیزی رم کست ما فول پیکی شدم، لیکن امنارم که میگرم یک فیلم کست بایله ده گفته کست چیزام خویی شاید یک مدرن مریضی هم است که مطلب چیزی از کسته نه مو اتنشن سپین از کسته بسیار کم شده و ما قبول دارم اینفلوئنس از اون است، لیکن از او کدا ایمپورتنت چیز در نظر از ما کسته میچورتی که تو قد ایج مایه وقتی که تو انسان که بلی عمر که تو موری متبر چقدر که تو عمر تو زیاد میشه، چقدر که تو میچور میشی، فیلتر تو خوب میشه، فیلتریشن تو کسته خوب میشه. تو هر چیز را که تو گوش منی مطلب مردما که هر گپ میزنه، میډیا را که تو منی، کتاب که تو میخوانی، خلاصه هر تایپ انفورمیشن که از هر سورس که مایه دیگه تو انفورمیشن کسته چر که یک تجربه بنیاد یک تجربه پس پشت واسطه نه یک اکسپریانس است. همزو خاطر تو انفورمیشن بسیار د تیزی فیلتر منی، بسیار د تیزی فیلتر نیمو فهمی که یار کدام انفورمیشن واقعی ویلیبل است یا کدام انفورمیشن کسته صرف نویس است. باز امزو خاطر تو کسته تایم خور ویست نمونی کلو بلیزی کسته. خب دیگه ما امزو خاطر لیکن ما ایگه بار از خاطر زی نموگم که خدا نخواسته ما کسته گور دیسکریج کنم. ما باید ای گبر بگم که ما بسیار خوشحال میشم، بسیار بسیار یعنی مطلب ما ای گبر که میزدم دینوانی فارمالیتی نمیزدم، ما کسته دینوانی حقیقت یعنی از دل میگم. وقتی که ما میگن گو نوجوان دوست کیمرا روی میله کوشش نکی اوپینین خور بگم، ما واقعا خوشحال میشم ایرریسپکتیو از که مطلب کوالیتی از چیز است یا معیار از چیز است یا مثلا کسته او چیز میخواد بگم مطلب میکی اتمپت منه کوشش منه که یار ما انالایز کنم، ما اوپینین خور چیز کنم. کیمرا شاینی است روی کیمرا ما استادم شو اوپینین خور مگه اینی خود اینزی کارچ خود اینزی که مطلب تو میگی یار ما کیمرا فیس نم خود اینزی که ما تو اوپینین خور مگی در نظر از ما اینی اپریشیت تو اوور تایم بهتر میشی. خب معلوم داره هیچ کس کستم یا که ما هم قد شما مگم گفتگومونم می خو مطلب بیست نیست دیگه. دوستا خودم خبر استین یک بلوک دوستا کسته برای دیلیوری از ما کسته کافی اعتراض نه دوستا ما خود من اویر هستم که دوستام کسته من ریمایند میده بار بار مگه تو لفظی استا کسته کلو استعمال منی. خب اینال مثلا اگر تو خد امریکایا گپ دی امریکایا هر جمله که میخوای که گپ بوگا منی زو سیدن عام مگه عام خاص طور پر دختروش منی زی کسته مطلب منی کلچر شکسته چیزانه یک سنتنس چند فبریک نمانی یار بریخ عام خو مطلب درست که یک طرزی گفتار است که منی معاشره منی عام مردم او است و باز اور مردم پرش کسته ادابتونه عالم اینجا ما امی جمله که منیزی کی است از خاطر زی میگم کی یک طرز گفتار بس این مطلب باید ما نگم چرا که وقتی که تو قد مردم موگی و مطلب یک است عامیانه گفتگو یک تو قد مردم که موگی بس این چیزا تو باید نکنی چرا که مطلب اینا اینفلوئنس لنگویج را دیگه نه مثلا باید لنگویج کسته اوور تایم باید ریفاین شده ریفاین میشه شده مور
به هر حال مطلب یک خامی است که ما خبر هستم بزود دوستایم که روی که امروز داده میشه مطلب اپینین خب مگه لازمی نیست که اونا کست واقعا خوب این دپت انالیسیس کنه یا مطلب امو ساختاری آرگومنت شی امو ساختار شی بنیادای شی کست از اولی سیشتش نه این طرز که یک لرنینگ پروسس است مطلب خاص طور پر که تو میخوای جیو پالیټکس رو والا مطلب اینار که تو کنی خبر است که منیزی ویریبلز بسیار زیاد است اکترز که بسیار زیاد است این سخت است تو باید هیوی این دپت واقعا این دپت نالج داشته باشی واقعا تو بیتنی خود خورا از عقاید از نظریات از جذبات خود خورا فاصله گرفته بیتنی دور رشته بیتنی قطنده دماغ تو بیشنی سوچ بیتنی باز تو کست کم یک ریالیستیک چیزا میتنی خب دوست از ما که گپ زده بود ما مطلب کمشی گوش کردم مطلب از از ما خوش شدم انکاریج کردم ما میخوایم که دوستا بایا بوگا چای که تو مذهبی هستی چای که تو قوم پرست هستی چای که تو شوق داری دانشوری کنی چای که تو منی فیلد زی ماس کمیونیکیشن مای شای که امو در این جنرال مای چیزار کست خوش دارم بسیار ای باید انکاریج کنم ما از خاطر جو دیسکاریج نمونم دیگه امزو خاطر مای پوینت ها اول میگم بخشش باشه دوستا تایم شما میتونه زایش نه لیکن زای نه خاطشونه چرکی شما که اگر ایک بار گوشنن شاید گو کس کی بخای تیم چار کنه شما باید نوجوانار کست انکاریج کنه وقتی که مو انکاریج میگی مطلب شی نیست که مو باید وا بگی هر چیز را دیگه باید دوستار بگیار توی گباخ بگی لیکن ما کست تو را اینی برایز تو کست یک مثبت تنقیدی چیزا مطلب ما تو خامیا اینی نقطه خامی شرکست نشون یک است که مطلب تکیه کلام لفظ نه که ما میگم استه ایخ مطلب یک کلچرل چیز است لیکن وقتی که تو آرگومنت خورتو پیش منی وقتی که تو نظریه پیش منی مطلب تو باید یک ساختار یک لاجیک یک ریشنلی کم صحیح کست مریضو کست باشه خب این امزو خاطر ما و قوماره کست و دوست را که مقدم مطلب و آرگومنت زور ما چر زیاد گوش نتنست منال ما اورا اول کست بنیادی وجهش میگم خب این دوست از مو کست بنیادی آرگومنت از این بود که دمانی از مو قومای آزره کست این جنگ نیریتیو کست در او میچله مطلب کست جنگ های نیریتیو میچله و کوشش میشه که منی قوما یک نیریتیو پروموشنه که این جنگ حق و باطل نیه بلکه جنگ مفادات است بس برای ازو کست دلیل چیز میده دلیل برای ازو میده که تو حکومستان کست منی امریکا کست و منی اسرائیل هم کست حکومتی عهدهدارایش کست اوناک است رفرنسی مذاهبی میده رفرنسی مذهبی کست میده و چرکی اوناک است مذهبی رفرنسی مذهبی میده و چرکی دمنی ایرانم کست یک حکومت مذهبی است پس این جنگ مذاهب است جنگ آخر زمانی است پس امزی خاطر چرکی جنگ مذاهب است پس امزی خاطر کست این جنگ حق و باطل است خب ما این پریمیس کست چرا این کست غلط است ما چرا این کست کمزور است چرا این کست غلط است مطلب اگر تو یک مذهبی انسان استی از نقطه نظر است تو کست قابل قبول دیگه از نقطه نظر است تو سی است چرا که تو بله آخر زمانی والا عقاید کست تو اعتبار داره لیکن اگر تو بخوای ٹھنڈا دماغ سوچ کنی مطلب تو حقایق دنیا را د پیش است چی مسخود خو بیلی ای آرگومنت کست مطلب از منی فیلتریشنی لاجیک یا ریشنل کسته پیش نمار خوب اینال ما جواب میدم که مثلا اونایی که دمنی اسرائیل است یا فر مثال دمنی امریکا است اونا کسته چرا قصد درو گبی مذهب را کسته میزنه خب وجهش چیز است وجهش از خاطر ازی است که وقت که تو دمنی جنگ کی موری خاص طور پر یک جنگ که شما می لفظ کلوشین دی نمی ترمینولوژی که نال ما میخوایم میگه جنگی که تو بای چوایس منی جنگ دفاعی نی است یگو کس بلیس تو حمله نکده تو خود تو موری بلی گو کسی دیگه که میخوای حمله کنی و دمانه ازو دوران ازو جنگ چوایس والا که تو منی ازو جنگ منی تو خبر است که منی ملک تو مخالفت بسیار زیاد میشه خاص طور پر که اگر کاست ازو جنگ کسته نقصانات چی داشته باشه که پرستیج ازو ملک چیزش نه حیثیت ازو ملک کسته بلی نقصان شونه مفادات ازو ملک چیزش نه و مردمای عامه کسته ازو هرت شونه
بس برای ازی که مثلا کسته تو بخوای این جنگی که ان پاپولر است، این جنگی که غیر مقبول است، یک جنگی که مثلا کسته عامه مردمان نمیخواه، اکثر مردمان نمیخواه و تو خبر است که حیثیت ملک تو منیزو کسته د تاوان میشه، پوزیشن ملک تو کسته، یعنی برای ملک تو نقصان ده است، برای عامه مردمات کسته نقصان ده است. لیکن بازم تو طرف از جنگ میخوای کنی، خود تو جنگ کسته تو چطور جستیفای منی، تو چطور نقصانات چیزا منی برای زو کسته تو چیکار نه، تو کسته کوری مذهب میری. چرا وقتی که د معامله مذهب یک چیز که مذهبی کور کی دمشه مردما راضی است که مطلب ملک شم نقصان، چرا که باز مردما وفاداری مردمای مذهبی خاصی شی ترسته که وفاداری از اونا از مذهب شی، قد مذهب شی از ملک شکده زیادتر است. خب شما ما برای مثال کسته میخوایم بگم، چرا که ما از گپ کم میخوایم چیزا کنم، به عنوان مثال کسته شما دمزی روزا دمنی پاکستان کسته شما یک آرگومنت کسته میگرین نه، مطلب کسته خودم خبر استین که چیف اف آرمی استاف کسته قد علماء شیعه ملاقات که تمام چیزا خبرن ریپیټیشن، لیکن ما به عنوان مثال کسته شما میدم که یک ریسنت کسته خودم خبر استم ملاقات کت بس او کسته دونجی شاید یک د لهجه گپ زده که او چرا که گفته چرا که اونا خودم خبر استن که پاکستان اقتصادی لحاظ بسیار بسیار کست ضعیف است و دیپندنت برای عربی ملک دیگه از خاطر پیسه خودشون خبر است که پاکستان من افغانستان جنگ کرد یک کلان که ورمو جهادی که شما درو گپ میزنه خود جهادی دلاری دیگه شما خودشون خبر است یا علم خودی پاکستان کست بار بار کست دمزی تما کست نه خودون چې درو موږ کارو جنگار کې موکدي او غلط بود ملک از مو کست نقصان بال کرد، لیکن او زمان اقتصادی مجبوری بود. دیگه ما د بریزی ویدیو جوړ کدوم ازی پیشم کسته گفتم اگر منی ازی جهاد کسته حصہ نمی گرفت ای جنگ ٹھیک ڈالر اوورد چیزا کت، لیکن ای انڈسٹری تباکت هیومن کیپیٹل پاکستان رکسته تباکت لانگ ٹرم شورت ٹرم فائدے شمت که فری تو ڈالر ملاوشت، لیکن لانگ ٹرم امروز که دزی اقتصادی حالت بد کی رسیده و جیش کستو اونمو جنگای بود که زمان کسته اونا اور جنگای مقدس کسته یاد دادم شد کسته جهاد دیگه جهاد جنگ مقدس کسته دادم. بهرحال اینش کسته امروز پاکستان از لحاظ اقتصادی مجبور است که بوره مثلا کسته قد عربی ملکا کسته چیزا کنه دیگه، مثلا خاص طور پر سعودی عرب کسته که خودشم خبر استن که عربام خبر است که یار اگر مو کسته پاکستانی دلار دادی اونا کسته راضی است که بریزی دلار کسته کشته بیده دیگه، خودشم خبر استن دیگه عربام از حقیقت خبر است، پاکستانم کسته خبر است، لیکن عامه مردمش کسته نال متابینش کسته که دزی کیس مطلب شیعه علماء شکسته بودن. خو اونا چی کار نه دیگه، اونا خودشم خبر هستن که وفاداری از نه منم قد پاکستانی وفادار قد ملک خوش داره، لیکن وقتی که مذهب معامله مذهب ما تو از ملک کده هم کسته یک لیول کسته بالتر مور دیگه ما منظور خاطر مثال میخواستم. بهرحال آرمی چیف مطلب اونا گفت یار مو کسته مجبوری های مست که اگر فر مثال صبح کسته اگر سعودی عرب و ایران جنگ کرد بس مو مجبوری سایتی سعودی عرب بگیری، چرا که مو قد زو ساعت ده دیگه نه صرف اونا مور کسته یک ملک تیل خیرات میده، مزدورای مو کسته اونش کار نه، دلار کسته مور میده دیگه و دفاعی چیزای مو کسته میگیره، یعنی مثلا کسته از لحاظ اقتصادی پاکستان زیادتر وابسته د سعودی عرب است نسبت د ایران کسته. بزمزو خاطر اگر صبح جنگ شد و مجبوری کسته مو سایت بگیری بزمزو خاطر مو مطلب ایز پیشگی اقدام پیش از اینکه مثلا کسته چرک خبره که اگر مو طرف سعودی عرب گرفتی خبزینجی شیعه کسته د برای حکومت مسائل کسته پیدا نه دیگه و خاص طور پر که منیز رول علما باشه، بز علما خودشم خبر استن که بله خاتونو اینفلوئنس بسیار زیاد است دیگه، آرمی افسرایی که یا چیف اف آرمی استاف هم خاتوش کسته شیعه دیگه خودشم خبر استن که منی تمام حکومتی عہده که مطلب چای که شیعه باشه سنی باشه گلوک شی خاتونو شیعه دیگه، مثلا خبره حکومت یک کټه ایشو کسته جوړ مشه از درون میتنه برای پاکستان انټرنل چیزش کسته بسیار بسیار کټه ایشو برایش کسته جوړ نه. بهرحال دیگه چیف اف آرمی استاف مطلب علما را دمکی میده گورنگه که مثلا کسته اونا را ترس بیده مثلا کسته تاکی پیشگی اقدام کنه که ان کیس که ضرورت شدی چیزانش نه دیگه اونه شیعه علما که برو بدر شد دیگه خودشم خبر این چیز میگفت مطلب یعنی خودشم شندین بار بله سوشل میدیا بار گپ زده میشه که مو از 1400 سال مو کسته شیعه استه، مو از پیشنه 48 سال یا 47 سال استه که مو پاکستانی، لیکن مو 1400 سال کسته مو شیعه مو کسته مو نمیتونی مطلب 48 سال خور برابر 1400 سال از مو برابر نمیشه مطلب کسته نه. مقصد گپ از ما چیز است که د منی پوری دنیا است، اینی است مطلب د حد شیعه باشه
سنی باشی، یهودی باشی، بودیست باشی، هندو باشی، خلاصه که است هر مذهب که تو باشی مردما وفاداریش قد مذهب زیادتر است تا نسبت به یک استیت که است. این حقیقت است، یک یونیورسل حقیقت است که در پوره دنیا که است. پس یه چیز را کسته اینجی هم کسته منی مغرب حکومتی و تدارا خوشیار سیاستدانا خوشیار این چیزا کسته سرش خلاص میشه و تو نه خویار اگر من یک جنگ غیر مقبول موری، یک جنگ موری که منی زو حیثیت ملک نقصان میشه، اقتصادی مردم اقتصادی طور پر هرت میشه یا ان پاپولر جنگ است تور نمیتنی د عنوانی سیاسی بیانیات کسته چیزا کن. بس تو چکار نی مذهب را دخول مری وقتی که مذهب را تو وردی مردم که د بلایم خیره کی مطلب قیمتای تیل بالا رفت، خیره که مطلب پرایس گروسری کسته بالا رفت، خیره که مطلب بچه م کسته قربان شد، خیره که مثلا کسته حیثیت ملک م کسته پوزیشن ملک م کسته تاوان شد. اونا د خلاف مذهب ما ته بیا مثلا کسته حضرت عیسی ما یا مطلب کسته آخر زمانی جنگ دیگه مثلا کسته مو غلبه حاصل کنی دیگه مو قربانی می دی برای خدای خو یا مطلب برای مذهب خو به هر حال هر چیز است دیگه تو کو ای طرف هم کیسته مذهب کی استعمال میشه د بنیاد زینه کی اینا بگیار مو بلی حق است او ناکسته د بلی غلط است. لیکن مذهبی طبقاش کسته وقتی که تو مذهبی طبقه ورده مذهبی طبقه میر مگه دیگه صرف مذهب از و حق است دیگه تمام مذهبا کسته باطل است دیگه صرف خدای از مو کسته چیز است از ناکسته فالس گاد است. بس او طرف هم کسته بس در طرف ایران هم کسته اینمی سیچویشن است اونام کسته مذهب را کسته دغول چیزانه کی مثلا کسته مو مذهب حق است مو کسته د چیزی مو تیاری نی بری چیزی امام زمان کسته اونام کسته چیزی آخر زمانی میده دیگه نال مثلا کسته امزو خاطر کسته چر از خاطر زو چر میده از خاطر زو میده که وقتی که تو میگیاری کسته که جنگی حق است یا جنگی چیز است که مردم خانهایش تباه شد، بچه‌اش که قربان شد، اقتصاد که چیز شد، مردم این چیزا را قبول منه د نام مذهب این چیزا کسته تو قبول منی چر که تمامی مگه دیگه یار مثلا اگر خیره که مطلب اولادای تو کشته شد، خیره که مطلب خانه تو تباه شد، خیره که مطلب تو مهاجر شدی، خیره که مطلب ملک تو چیزا شد، تمام از این چیزا کسته تو بدلش میلاو میشه دیگه. یعنی تو یک مذهب کسته جستیفای نقصان برداشت کدور کسته جستیفاین دا اردو طرف. خب اینالی حقیقت جنگ چیزه، حقیقت جنگ ما از خاطر زی چیزه گفتم حقیقت جنگ است که برای که حقیقت جنگ بفهمی مو باید کسته عربی ملکار توخ کنی مطلب همسایه ایران را کسته توخ کنی چرا که پیش از انقلاب ایران کسته پیش از انقلاب اسلامی کسته ایران کسته بالکل این سیچویشن داشت که عربی ملکای گلف کنتریز کسته منی داشت که مطلب متحده عرب امارات است، قطر است، کویت است، سعودی عرب است دیگه این می ملکا آلی توخ شما خودشم خبر هستین دیگه ما که هیچ چیزار آمیانه دیگه هر روز شما کسته میشنوین شاید کسته شما بور شنین تمامی از ناکسته رولی امریکا منیز ناکسته چیز است کیار اینا کسته اینجی کټه چهای تیل اونار د عنوان ملک توغ نه منه د عنوان چهای تیل توغ منه خو اینا کسته چهای تیل است اینج کسته مو کمپنیای تیل کسته اینج ما از اینج کسته تیل برو بدر منه تیل د دنیا سودا میشه پیسې ډالرز دیگه شو خودشم خبر استین و ډالر کسته باید د منی امریکا کسته اینوست میشه خودشم خبر استین دیگالی یا بزیالی کسته کی نو ای آی ما د یک ډیولپمنٹ دیگه منی کسته ایډز د کار ای آی کسته انرژی هنگری است او زره د انرژی دره بزی ملکا کسته تیل گیستره بیا مو ډیټا سنټرز خنج بیری چیز کسته انج بیری کی چرکینج تیل ارزانه دیگه د ملکا کسته انرژی کسته ارزان است ډیټا سنټرز کی تو انج راوردی ډیټا سنټرز تو میتنه ای آی رکسته تو ډیټا سنټرز کی برای ای آی جوړم شه تو انج یوز کنی رن کنی د بنیاد زی ملکا کسته علاوه ډالر علاوه تیل کسته علی رولی ای آی ام کسته د منی شمادت خود اینمی چیز کسته اینا المانی همزی عربی ملکا مثلا کسته المانی سعودی عرب کسته شما خودشم خبر استین کی هم مکه آباد است هم مدینه آباد است نه امریکا کسته قد مدارس اگو مسئله داره خوشنمای مساجد کسته جور شدن خودشم خبر لگژری مساجد کسته جور شده دم دورانی حکومت سعودی مسجد نبوی چه قصد ترقی کرده چه قصد پهلاو شده چیزا کسته چه قصد پهلاو شد چه قصد کسته کتا شد دیگه کسته معامل عراق کسته بگیرین حال خودشم خبر استن
دمزی دورانی که عراق است تخ تیلش مطلب د پیش امریکا دیگه دلاری تیلا کست که سودام شو مورد دمنی امریکا کست از امریکا کست دلارش کست واپس کست دمنی عراق ما لیکن دمزو دوران که امریکا دبلی عراق بود دوران جنگ خو مطلب حرما مطلب لیش هرد شد لیکن دوران جو وقت که مطلب کم که امن شد تو شما خود خبر است که کربلا فول پهلاوشت امی قص که شما درو میگن این که دور صدام رشمو توخ کنین دور که امریکا مات حکومت عراق را کلتیکت نو حکومت بلیش دزو دوران توخ کن کربلا چطور پهلاوشته نجف کست چطور پهلاوشته خود چون خو اندازه دین دیگه زی پیش خو مطلب شما دی 40 واک وزی چیزا خو نداشتین دیگه دور صدام خو نبود دیگه نو حکومت که د زیر سرپرستی امریکا ما دی 40 واک وی چیزا کست شروع توخ مستن کست امریکا کست قد مذهب مسئله نداره چای که منی سعودی عرب باشه تو بور مسجد جور کو بور ریش میلی برود خوب میلی برود کل منی موی خود دراز میلی پیچه خود بال منی چیمای خسور منی مسواک میزنی 40 واک موری کعبت چیزا منی اور قص کټه مسجد میزنی روزه میگیری نماز میخوانی شاو روزه بگیر شاو روز نماز بخوان دستو کست کار نداره شرط است واحد چیز که اونا کست میخوای است که یار تو امی منرال ریسورسیزی ملک خور کست د اختیار از مو کست بیلو مثلا کست تو تیل بدر منی گو دیگه منرال ریسورسز بدرنی و هیومن کپیتال کست انسانی وسایل هم کست د اختیار از مو بیل که مطلب مو کست زینجی انریچ کنی خود خور اختیارات از مو باشه تا که مطلب د کنترول از مو که مطلب مو کست چیزش نه عالم مثلا د بله ایران کست معامله د بله انمزی چیز است معامله بله چند چیز است ما استمام کټه گبی است که تو مور بیلی چای تیل کست اینا د گیرخت مو باشه چای تیل گیس کست د اختیار از مو باشه کمپنی از مو اینا کست رن کنه مو دلار شر مو برید امریکا واپس از دلار کست میری منی ملک کست شما بشین کنزیومر کست د جوشن بگه مثل دیگه عربی ملک اوری بز مورش کست بز امزو دلار کی مور ملاو شد بز بیگرین کټ گنبز کست جوړ کن خوشنما مساجد کست جوړ کن بون تمام روز کست شب بیداری کن ماتم کن نوحه بخانن نماز بخانن زیارت کنن مش مو دلار می دیگه بون بشنن انجوای کن دیگه کست برای بشنن عبادت کنن دنیای شما کست د خیر عاقبت چم کست د خیر لیکن قبض استقلال نزنن قبض آزادی نزنن استقلال ندارین دیگه استقلال مطلب ملک شم آزادی اختیاراتی که تو د اختیارات قبض اختیارات نزن دیگه مطلب اقتصادی طور پر مود شمار چیزا من لیکن قبض اقتصاد نزن و مینرال ریسورسز کست مور د اختیار از مو کست بدین هیومن کپیتال تو د اختیار از مو کست باشه مطلب مو ډاکټر انجینیر ټرین کدي مو بری د ملخ کست استعمال نی چیزی خور کست استعمال نی و علاوه ازو کست استوام کټه مسئله جغرافی است که مطلب جغرافی ایران کست بسیار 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 اهم لوکیشن است که این لوکیشن کست د اختیار از مو باشه که اینجا مو فوجی بیسا داشته باشی مو کست اینجا بای چیزه داشته باشی مطلب کست مو نه صرف جغرافیت استعمال کنی نیچرل ریسورسز د اختیار باشه هیومن کپیتال تو د اختیار از مو باشه تا که مو اینا استعمال کده مو بلی ییر کست زریزی بلی گلوبال کست بلی دنیا کست اختیار و اقتدار کست د گیر از مو باشه پس این جنگ مذهبی نیست. اگر جنگ مذهبی بود این کست تو باید مساجد میزد. جنگ مذهبی بود گنبد امام رضا زده میشد. گم مسجد میشد قم کست زده میشد. شاه عبدالعظیم کست بریزی کست زده میشد. منی عراق کست کربلا زده میشد. نجف کست زده میشد. کاظم کست زده میشد. دیگه توخ این چیزا کست زده نمیشه. مساجد و چیزا کست زده نمیشه. او چیز کی مطلب کست او چیز که زده میشه فوجی بیسا زده میشه. خب مطلب ایرپورت تور میزنه، کشتیای چیزی تور میزنه، مطلب قوت جنگی تور میزنه، پلیس استیشنای تور میزنه، هسپتال تور میزنه، انفراستراکچر میزنه. مقصد است که او چیزی که استقلال تور برقرار میله، یعنی او چیزی که مطلب یک استیت را میله که او خود مختار باشه، یک استیت که اختیارات خودش داشته. او زیر چیز میشه، زیر فوجی طاقت تو میشه. مطلب تو یک فوجی طاقت داره، تو از خود کست نظامی معیشت چلانده میتن، نظام معیشت خودمختاری معیشتی تو از گرست بخته خودمختاری فوجی تو کست از پیش تو کست بگیره که مطلب تو از خود دفاع نتنی تا که مطلب تو بی دفاع باشی، تا که مطلب اختیارات د دې چیزه کست نداشته باشه. تو انفراستراکچر کست اینجا دروازه دمشه و آدمایی که واقعا اهل فکر است، اهل نظر است، مطلب ملک ران منیجمنت و آدمای تور کست درو میزنه، مطلب قوت تور میزنه، انفراستراکچر تور میزنه، هیومن کپیتال تور کست کی مطلب میزنه، اقتصادی معاشی چیزای تور کست میزنه، لیکن مذهبی چیزای تور نمیزنه.
او چرا که مذهب کست تو رو خودمختاری نمیده، مذاهب هیچ چیزا رو کست نمیده. من مطلب شما رو گبی مثال عراق دادم، مثال سعودی عرب، مثال چیزا رو کست دادم. و ای که دمنه مغرب هم کست مذهب که درو که مای مذهب کست که نا کست درو استعمال مونه از خاطر ازی است که خبر است که مذهبی گروپا کست کلو آوازش بلند است و اینا کسته او آدمایی که غیر مذهبی است، اونایی که بگیارش موی قرار نکن که در ملک نقصان میده، غیر پاپولر او مذهبی گروپا کسته دانش کټ اونا کسته اونار خپ من دانای نار کسته خپ من. بس دو طرف کسته مذهب را استعمال منه برای چیز کسته، برای جیوپولیتیکس کسته. خب اینا ما اگر از دیگر نقطه نگاز توخ کنم که آیا سوالی است که آیا این جنگ جستیفای بود یا نبود؟ جنگ بالکل جستیفای نبود، لیکن مسئله ترست منی دنیا کدام جنگ کسته جستیفاید این جنگ کسته تو از یک نقطه نگاه کسته جستیفای نمیتن انلس که تو مطلب جنگ صرف تو برای دفاع تو باشه تو صرف اور منی. لیکن مسئله ترست که دنیا بله جستیفیکیشن نمیچله، دنیا بله عدالت کسته بنیاد چی اشته نشده. دینوان مثال کسته ما شمور بدم مطلب میال مو چرک مسلمان است، مو تمامی بنیادای تفکر مو بنیادای عدالت رو میگیری خو از بلی اسلامی چیزا کسته میگیرن خود چون خبر استن ایس سونیس کی مسلمانا دونه مطلب ما تاریخ اسلام را مگم چرک بنیاد چم زین کسته ایس سونیس کی مطلب اونا کسته صاحب اختیار مش مینګر کار خو مو د مدینه خود پایخ ما کم کدی مثلا مو کسته د مدینه پایخ ما کم کدی مو مطلب پاپولیشن مو سترونگ شده که مطلب مو میتنه خوب مضبوط لشکر کنی. مطلب حضرت محمد کسته گا خط لکای کو دور شروع کرد دکی لکای کرد سن کسته د بادشاہ ایران کسته کد د بادشاہ روم کسته که مطلب دو سوپر پاور یو زمان بود مطلب د منی حکمرانا کسته کد خو مستن کسته یعنی ما مطلب پیغمبر مسترف خدا ما دو معنی است که یار مطلب قبول من خو صحیح ہے که قبول نمون بز معامله نمیگیری دیگه. یعنی خودم خبر استن که اس سونیز خود زمانی خود حضرت محمد خونش بعد حضرت محمد شما خود چمون بله ایران حملشت ایران قبضه کردن بله روم قبضه حمله کردن روم نگرفتن لیکن کلان حیثیتش کسته گرفتن مطلب د زور چیز د زور ملیټری پاور کسته د زور حمله کسته د زور چیزه کسته دیگه شما این هر دور میترسته المغلا که سر طاقت کشید خون حمله که چین گرفت، اندیا رو گرفت، ایران رو کسته گرفت، بله روس حمله کرد، روس رو کلانی سیش کسته گرفت، بله مشرقی یورپ کسته حمله کرد، مشرقی یورپ رو دیگه سیش گرفت باز بعد کسته بلش اله کرد. دیگه شما توقن هر ملک هر چیز کی برای شونه ملکا کسته بنیادی وقت کی چیزا مشا اونا کسته بنیاد خوره منی ملک میله بنیاد چی بله انصاف و چیزا کسته. لیکن از ملک از خود اور چیز کی مو مطلب اینترنشنل اسفیر مگی او دنیای طاقت است، طاقت بالانس است. تو از خود اگر تو از خود دفاع نتنستی مردما کسته خود مختاری تو کسته سپیش تو میگره بس تو میخوایی بریزی که مثلا کسته تو طاقتور بومنی تو کسته چه زنش نیگو ملک دیگه برای تو ترید نشنه تو باید خود پهلاو کنی، تو باید خود طاقتور کده بوری، تو باید نیلی دیگه ملک کسته طاقتور شنه، تو باید کسته گرمینگ نیگو ملک درود میخوای طاقتور شنه که صبح میتونه برای تو ترید جور شنه پیش از که ترید شنه باید تو کسته میده کنی، تو باید نیلی کسته ترید شنه. ای همیشه منی دنیا همیشه تاکی ملکا بوده امی چیز بوده و تاکی ملکا ممنه امی چیز کسته ممنه ای چیز چینج نمشه. ای کسته یک یونیورسل رولی لا است. یک ما مثلا در عنوان یک انسان که مثلا ما کسته که بشنم اگر ما منیزو ملک که ما بشنم ما گبی انصاف و گبی عدالت و گبی چیزی که میزنم ما مطابقی قانونی ازو ملک میزنم، ما مطابق سفیر ازو ملک میزنم، ما دوباره اینترنشنل لیول کسته ما گفتن نمیتونم چرا که اینترنشنل لیول ملکا منی افراد است، منی کانترکت که منی فرد و قد استیت است، منی زی است عدالت است و چیزا تو باید گپ دی حقوق یک فرد، حقوق یک اجتماع د منی یک استیت کسته. لیکن وقتی که استیت قد استیت که ما وقتی که معاملات ملک ما منیزو کسته انصاف نه، اونجی معامله زور است، اونجی معامله طاقت است، اونجی معامله کوآپریشن است دیگه. مثلا کس یا که دو ملک منی کوآپریت منه یا که اگر کوآپریت نمونه بزونا کس منیخ جنگ نه، یا که اونا کس منیخ مقابل نه، یا که تو مد مقابل است یا که تو قد دیخ بنیاد کوآپریشن میچه از این چیز کس برو بدرنم شو اونچ کس معامله عدالت نیست. این خود چون خبر است لیگ آف نیشنز جور شد ناکام شد، یونایتد نیشنز جور شد دراوش نه که درو کامیاب نمیشه، درو کس ناکام شه، بورد اف پیس که درو
ترامپ جور کرد خود را وشنی که درو کار نمیده. چرا درو کار نمیده؟ مینا همین سیستما چرا درو ناکام میشه؟ خاطر از اینکه دنیای د بنیاد عدالت اشتن نشده. امزو خاطر خب ما تمام از گبار گفتم بخشش باشه نیم گنته مو کس درباره از گفتم صرف ما خاطر ازی که مطلب مو نوجوان دوستار ما انکریج نم کی باین روی درو که امر چیزا کن لیکن کوشش کن که یار مو پریمیسی مطلب دنوان یک مشوره دیگه دنوان یک سلاست یک آرگومنت که منی نه او مطلب کسته ولی از جذبات غالب نباشه. کوشش کن که نیوترال شده کسته گفتن کوشش کن که مطلب فکر سر کسته دقول باید بازی آرگومنت شما مضبوط نه، آرگومنت شما استرانگ نه. باز از بعد کسی یک انسان دیگه که مثلا کسی که میشنه گوش نه اگر مو مخالف تام بیشنه باشه شاید قدستو 100% اگری نکنه یک 20% اگری مونه خوب بگه یار ما اینی گبایستور ما کسی اگری نمونم لیکن این فکر سر که تو پیش کردی این فکر خورت خونه میتونه نه. باز امروز خاطر روش که مطلب آرگومنت که ما منی آرگومنت کسی ما کلو بریزی کلو کسی مثال بدم. خب یک گوی دیگه ما بگم بیل کمیر مطلب از یک انگلی دیگه تو کن بور اگر ما آزره نمو بودم اگر ما کسته ایرانی بودم ما کسته دمنیم زی پوزیشن از کسته چیز بود اگر ما امروز روز ایرانی بودم ما 100% نه ما 200% کسته از جمهوری اسلامی کسته ما حمایت میکرد مطلب حکومت ایران را کسته ما حمایت میکرد ماشی. چرا د عنوان یک ایرانی کسته ما اگر ایرانی بود ما کسته 100% بیل که ما 200%. چرا از خاطر زو کسته از خاطر زو کی او امو شعار زو کی است امو موتو زو کی است د بنیاد زو کی مطلب ملک خور میچلا اونو سی چیزا کسته منی زو دوش کسته بریزم کسته بسیار اهم است. استقلال آزادی آل جمهوری اسلامیش کسته دیبیتیبل است نه خود چون خبر هستن که تمام ایرانیا مطلب قدزی اگری نمونه دیگه اونام یار چرا که اگر مطلب مو بعضی ایرانی است که مذهبی نہیں ہے که نام یار مطلب حکومتی مذهبی نباشه لیکن یک کلانی سی ایرانی مذهبی است دیگه او شیر دیگه او دیپند که تو مطلب مذهبی یا غیر مذهبی لیکن کم سے کم دو چیز رکسته هیچ کس بر هیچ چیز نمونه استقلال آزادی و این جنگم که درو جنگ است جنگم خاطر چیز است خاطر استقلال و خاطر آزادی یعنی خود مختاری یک ملکی که مطلب یار ما وسایل خور ما اختیار دارم فیوچر خو ما خود ما دیترمینم امی چیز را ما برای آزره میخوایم کشکی نال مثلا ما آزره استم چرا ما آزره استم دیگه علی ایرانیا استقلال آزادی میخوایم ما اونر اپریشیت مونم برای ملک از ناکسته واقعا کسته تو برای اگر تو قربانی میدی انفراستراکچر تو اگر تباه میشه تو انفراستراکچر دوباره جور میتن اگر یک منیزو کسته اقتصادی توان جانی نقصان منی تو اگر استقلال خور آزادی خور تو نگاه میتنی تو دوباره کسته تو بیلد میتنی جور میتنی مسئله ترست که منی آزره کسته ای چیز کسته نی کش کی مطلب علماء آزره مطلب برای استقلال برای آزادی هزارستان اگر میگم زد امین نارر که اونها استادم شمگه مطلب استقلال آزادی جمهوری اسلامی. خب امی اگر علماء چیزا کسته استاد میگه استقلال آزادی جمهوری اسلامی کسته دمنی هزارستان کسته ما 200% کسته استاد مشم پس پوش کسته ما قچ استاد مشم چر بریز مو اصل اهمیت است که تو استقلال داشته باشی قوم کسته که مستقل باشه خود مختار باشه فیصله خود چی کنه قانون بریز خود چی جور کنه گو کس دیگه دیکتیت نکنه خود چی بریز خود کسته بگه یار که مطلب ما یعنی سرزمین از ماست یعنی مردم از ماست مو چیز میخواین 5 سال کو جا رہی آینده 10 سال کو جا رہی ہے 15 سال کو جا رہی آینده 100 سال آینده 500 سال کست مو کجا میخواین نظام تعلیم از مو کست چیرنگا باشه مثلا کست اقتصاد از مو چیز باشه وسایل و اختیار چیزی کست مو د گیر خود باشه مطلب دیگه مردم کست فیصله نکنه که منال مثلا یال حاضر خودم خبر هستن که حتی عید نوروز خور تو اجازه دادن نمیشه که یار تو عید نوروز خور تو کست مناو کنی حالی تو عاشوره جلوس عاشوره خر کست تو اجازه گرفته کست تو باید برو بدرشنی بریزم کست تو باید جندی غیر قوم کست چیزا کنی تو منی علاقه زرجات کست گورنراش یک دنیشم کست آدرنی است منی تو نه منی پلیس است نه منی فوج است خلاصه تو هیچ نه اختیاری دختر خود داری نه اختیار زن خود داری نه اختیار سرزمین خود داری نه تو اختیار فیوچر خود داری خود دزی حالت باز آزرگو کست باز قوما کست استاده موشه مگر نه یار جنگ حق و باطل است مو د منیزی کست به طرف شدن میتنی مو کست باید طرف حق خو ما هم بور تو طرف حق بور تو این استادشت به طرف نشت این تو استادشت تو طرف حق تو از روح است تو چیز پوره تو از روح است تو چیز پوره است وقتی که آزره اختیار زن خو نداره وقتی که اختیار فیوچر دختر اسکول رفتن نمیتونه دختر اسکول خواندن نمیتونه اسکول کست برش بند است تو نوروز مناو نمیتونی
تو کس سرزمین تو هر تیم دل چه شد کس مگه یک دو دونه کوچی مات گفت یار اینی سرزمین از ما اینی ملک از ما است ما بلش فیصله کده یا که سپیش زمین تو زور میگیره یا که بز اگر سپیش زمین نگیر زمین دوباره د سر تو سودا مونه یک حکومت چې ما یک پاس سودانه دیگه حکومت چې ما باز د سر تو کس سودانه تو زمین از خود خور مجبوری بخری کس چیزا کنی یا فرض مثال ما کس پورا دکانای تر کس سڑکای تر دکانای تر کس میدان تبل مردما منی ما امروز نه ویدیوش کس درو تو مکد مردما درو بیزنس نه مردما منی دکانای خسته ما دکانایش کس میدم دکدوشون چرک ما اینی کس میخوایم اینی سړک کس ما کس پراخ کنم خالی منیزی تو کمپنسیشن دادی مردما رولش کس تو کدی چ کار کچ نه چر ما نقشه جوړ کړم از منیزی چیزا کس بس ما اینی کار مونو چو هر کار کس تر دو زور منه ال تو مو آزری دینوان آزر مو خبر نیست که چی قصد دختر آزر کست گرفتار است منی جیلا است منی کابل چی قصد گرفتار منی هرات کست گرفتار چیکار شده چی فیوچرش کست منی چیز چی قصد نوجوانای آزر کست منی جیل است چی قصد کست منی چیزش است چی قصد کست بریزو کست کشته شده دیگه مو تمام چیز دار کست خبر نیست پس یک مردمی که از ناموس خود دفاع نمیتونه فیوچر فیوچر اولاد خود کسی سکیور نمیتونه سرزمین از خود اختیار نداره او چی طرفی حق باشه یا چی طرف باطل باشه سایت کی بگیره سایت گرفته ایزو معنیت نداره چرا معنی نداره که هیچ از رو خزویش کار پوریت نیه او تیم که تو برای از خود نمیتونه تو برای گو مردم دیگه برای گو ملک دیگه نمیتونه اصل آرگومنت از ما کسته اینجاست که یار تو صاحبی زور شونو صاحبی اختیار شونو صاحبی طاقت شونو کیپیبل ازو شونو که گو کار بیتنی از رو خستو گو کار پورا باشه از او بعد که تو هر سایت کی استادش نی سایت استادش دوست مزم میده مردم هم که تو حسابم منه یا که مردم که تو حسابم نکنه تو کی بوری او خرنگیم زوارم شکم بچی ازره که دمنی جلوس ایران پرچم میگیره که نارم زیام خو تو افغانستان میگن خو ای کشر کست دو مزنه خب مزه میده دیگه اصلا کست تو کیار بخای تو کی طرفداری مردم رو که تو مونی هم ابو مردم کسته د جایزی که مثلا خوششون از حمایت است تو کسته اما مردم هم کستم که هر طور توخ تو از خود دفاع نمیتونی تو چطور مایی از مد دفاع نه تو از خود حمایت درو نمیتونی تو چطور میخوای از ما حمایت کنی او طور خندنه او طور تخمرنه دیگه او دوران که تو سایتم که تو بگیری د جایزی که مثلا کسته تو چیزش نی اون نشانی او کسته د جایزی که مثلا کسته او باعث استرنگت گو کس دیگه شنی باعث ذلت خود انسان کسته موشه اینمی پوزیشن کسته اصل درد برای حاضرگی کسته اینمی چیز است امزو خاطر ما گم کی انکریج کی مونم نوجوان دوستاره کسته کی با نیار شمو کی ازره کی مات خودی ازره کسته چرک ازره تو دینوانی ازره تو معاشری خو فهمی تو درد از خود میگنی تو تمام روز می تو صحیح تجزیه میتنی تو صحیح تحلیل میتنی تو مسائل خور برو بدر میتنی بس نوجوانام که طرف است تو گوش مونه نوجوانام که مسائل و چیزر از نقطه نگاه از چیزی است تو کسته که تحلیل است تو کسته که گوش مونه بس او کسته چیکار میشه که اون نوجوانا هم کسته انکریج میشه که یار ما کسته انرژی از خود خوره وسایل از خود خوره ریسورسوس از خود خوره ټیلنت از خود خوره کسته یار ما برای مردم از خود چیزا کن بس لیکن اگر تو آرگومنت آوردی آرگومنت حق و باطل جور کردی بس او چیکار میشه که مردم کسته مو لویلتی شی کسته وفاداری شی کسته سوچ شی کسته او طرف دیگه مردم موره او کسته از سرزمین از خود از مردم از خود روش او طرف موشه بس او چیکار میشه انرژیشم ضایع میشه ټیلنتشم ضایع میشه چرا که دیگه مردم از تو قبول نمونه و تو زرو خستو گو کارم پورا نیسته بس نه تو طرف برای مردم از خود گو کار منی بلکه بعض سیچویشن طرف میشه که تو از مردم از خود نفرت میکرده از خاطر چیز که مگر یک حصه مردم از مو چرا که متم مخالفت منه قد از او چیز که ما خوش دارم پس ما کسته از این مردم کسته ما نفرت منه این مردم قابل نفرت است تو از مردم از خود خوب بد تو تو خلاف مردم از خود کسته استاده میشی از خاطر از که یک حصه مردم است منم که پوریا یک حصه مردم از ما است دیگه مثلا کسته د جایزی که مثلا کسته انرژی و توانایی و چیزی سوچ از خود خوره برای مردم از خود خرج کنه برای وسایل از خود خرج کنه تمام روز دمزی چیزا کسته چنگا و دیگه نه که مثلا کی خوب است کی بد است امریکا خوب است اسرائیل خوب است ایران خوب است ساوت کره خوب است چین خوب است انډیا خوب است معلوم نیه کی مثلا کسته دیگه کدام ملک ما نامش کسته مالتا خوب است مثلا پرتغال خوب است یا روس خوب یا یوکرین خوب است این چیزا کسته تایم ضایع کدو این چیزا کسته انرژی ضایع کدو است د درد از موید نمخره یوکرین خوب باشه یا روس خوب باشه یوکرین جیت کنه
یا روس جیت کنه د مردم از مش فرق نمن چر فرق نمن چر که نه یوکرین مورد منی کات نمنی کات حساب نه روس تو برو د منی یوکرین استادش مگه آزره کی و آزره رد نشینده نام شد نشینده منی روس برو رد نشینده منی امزی امریکا که ما زندگی کردم منی امزی شهر که علامات که تقریبا از 2009 اومدم که مثلا که علامات که چند سال بگید قال مثلا که 17 سال شتم یک بازم یک بلوک مردمار قچ ملاوم شي مگه آزره این نشینده دواری آزره که امی ملکی یک بلوک مردمان که ما سالا قچ کار کردم گو گوتم خبرم شي که آزره کی خبرت نی دیگال تو منی وقت که تو یک ملکایی که تو منیش زندگی دواری قوم تو دواری چیزی تو خبرت نیست پس او حمایت است تو برای زون ارزش داره نه مخالفت است تو کست برای زون ارزش داره چرا که روح از مو اختیار چرا که آزره ویزیبل نه دیگه آزره ویزیبل باشه او زمان که تو اختیار داشتی طاقت داشتی از روح تو گو کار پر بود بس تو کست ویزیبل میشی باز او زمان اگر تو حمایت هم کنی یا تو مخالفت هم کنی مخالفت است یک وزن داره حمایت است یک وزن داره برارا بخشش باشه ما تایم شمر کست دروز عینم 40 منیت شده دوباره کست مگم خو ما خوشحال میشم نوجوانا که خاص طور پر خوشحال میشم که روی کیمرا ما کوشش مونه انالایز مونه چیزا مونه لیکن ما میگم انرژی خوره ټیلنت خوره چیزی خوره بلی زو چیزا فوکس کن که انرژی توانایی قوم شمور کسته چیزا کسته ضایع نکنه چرا بسیار لیمیتد کسته وسایل دارن بسیار چیزا دارن ما یک دنوان مثال کسته شمار میدم امیم روزا شما من یوتیوب کسته باز قوما کس جور نه منی زرجات یا گوزن سڑک کچه کسته جور امور کی فندینگ مونه نه امریکا فندینگ نه ایران فندینگ نه اسرائیل فندینگ نه روس مونه نه یوکرین مونه نه پاکستان مونه نه سعودی عرب مونه نه بحرین مونه نه یو ای مونه هیچ ملک نیه هیچ قومی دیگه نیه یک چندانه مزدور یک چندانه بخشش باشه وقتی ما مزدور بگم باز نگاتیو چیز و چندانه مهنت کش یک چندانه خواری کش مردمایی که دمنی یورپ مهاجر شدن رفتن دمنی استرالیا رفتن مهاجر شدن دمجوگا مهاجر شدن یک پیسه صدقات خو یک پیسه فطرانه خوره یک پیسه معلوم نه نظر خوره یا پیسه دونیشن یک دونیشن کسته ریز دونیشن ها کسته جمع نمونه کسته ما یک پیسه تیل میشه یک کرایه موتر میشه یک فرم مثال کسته یک مزدوری درایور میشه یک مزدوری چیزا کسته میشه همونا کسته بیچارگو کسته سڑکی چیز سڑکی کچر بغلی کو کسته میکن اینی حقیقت حاضر است اینی کسته اصل ریالیتی حاضر است پس او چیز اینمی د جایزی که مثلا کسته تو بگری اوشی نوجوانار کسته توانایی نوجوانار کسته توانایی خانواده ها توانایی انسانایی که بسیار کم ریزه وسایلی که حاضر کی داره او رو اوش از رو طرف از این که جنگ حق و باطل است و جنگ آخر زمانی است مو باید حمایت کنی اوش رو ازنار کسته او طرف میندختین د جایزی که مثلا طرف اصل مسائل چبرین طرف اصل طاقت چبرین طرف اصل اگر شما دوباره اصل روزمره مسائلی اصل ایشوز آزرگی کست باین گپ دین انالیسیس کن خو یار دنیا درو چنج میشه کدام طرف مور برای حاضریز مو کست چیز است پرسپکتیو خوب بگین یار چی سولوشن است مو چی کار میتونی مردم از مو چطور جای کشنه چطور مسائل خو حل کنی یار چطور مو کست ام زین ناموس خو مو چطور دفاع کنی امی مستقبل دخترو خو مو چطور محفوظ کنی مستقبل خانواده چطور محفوظ شنه امی مهنت کشای از مو که دمزو مهاجرت رفتن هزار نو سختی بدبختی آمدن گو جای صاحب یک کار شدن صاحب یک روزگار شدن یکم چون خانوادهش کم حالت بهتر شده کم چون اضافه میشه برای شما کم یه طرف کس سپورت میتونه کمک میتونه حالا دمزونا کس چطور بهتر شنه امینا چطور مضبوط شنه امینا چطور استرنگ شنه اصل اینی چیز است وقتی که تو مسائل دنیا رم که تو تجزیه منی تحلیل منی امورم کسته از نقطه نگاه آزرگی کسته که تو کنی امو کسته چیکار میشه که یار مثلا کسته امو نوجوانای است تو دایرکشن سیم شه یار امور کسته زین تید نمیشه زین مردمار کسته درو تید میشه ای علما ما میگه یار مو دینوانی اخلاق کار است اخلاق دیگه کار است درس اخلاقی است کار است درس چیز است او نوجوانار زین تید نه طرف از اون مسائل مبرکی او نوجوان کسته بیچاره زین ایران است که یار ما چیکار کن خو اینج دو ملک کټ منیخ کسته یور میزنه اینج ما چیکار کن ور مگه تو بور ناره دی خو ما ناره زدم من ناره از ما چیکار شد نه او ملک زیاد میزایل جوړ کړ اور زده تنست نه او ملک کس زیاد جاز جوړ کړ اور زده تنست از ناره از ما نه او میشنو ناره از ما کس نه او میشنو د غول چیکار شد د غولی بچه کی ناره میزنه تایم از زایشت انرژی از زایشت بس چیکار کردی تو صرف یک بچه یک نوجوان را کس گمراه کردی تایم ویست کردی انرژی ویست کردی شر گمراه کردی
برای از چیز که مثلا او بیچاره دلش خوش یار ما طرفدار حق است ما برای حق گو کار من الان که تو کردار است که زیرو رول است که زیرو نه برای فیوچر خو گو کار میتن نه برای فیملی خو گو کار میتن نه برای قوم خو گو کار میتن نه تو برای مذهب خو گو کار میتن ازره مضبوط باش خود مذهب شی مضبوط میشه نه ازره که اختیار از خود خونه داشته مذهب شم خود تای پایست دیگه حالا خو مطلب ازره کی مطلب تای پایست خو بدنامی شی است دیگه راست که بگی که تو یک نوروز مناو نمیتنی یک محرم خو مناو نمیتنی یک چیزی خست تو مناو نمیتنی امی بدنامی اس کی میشه امی کمزوری اس کی کست درو چیزا جور میشه برای تمامی کست یک کتا بردن کست منیز کست جوش ده خب به هر حال دیگه حالات دنیا کست نال ما مطلب یک ریزی دیگه هم کست بخش باش تایم ما سلو چیز که ما میخواستم کنم او نشد دیگه باشه د نیکست آدیو کلیپ کست ان شاء الله کست ما برشم یک ریزه دوباره دنیا بگم چرکی مطلب درو دور دراز میشه برای حاضر حقیقت گبی است که جنگ نقصان دی است انال مثلا کست ما دینوان مثال بدم آل بفر مثال کست امی ایران کست د زمان شاه کی تومان شکست کم ویلوش بال بدنه بس حاضر بیچاره که مرفت مزدوریم که در ما خو نبودم دیگه پیدا نبودم بابیم که رفتم گفت مزدوریم شد خو یک تومان کست برابر یکونیم روپیه بود خو حاضر گو کست برای مزدوری مرفت فس کلاس ایران نزدیک بود مرفتن چل ما کار میکردن میوردن د کویته کست فیملی کست سپورت میکرد آلی کی ریال دیویلوش ده استام کټه تاوان کی کده استام کټه تاوان کس حاضر کده من ایرانی تاوان کده منیزو حاضرم کده چر کی مزدوری حاضر بیچاره کی اونج کست کی مور کارای سختی معنی مونه یا کارای سختی زمینداری کی مونه سخت کارا کی مونه خو اگر ریال اونج دیویلیو است پس او کست پیسیش کم دیگه د بدلی زو مزدوری کی مونه مهنت کی سخت مهنت کی مونه شیر کم پیسه ملام شد دیگه زندگی حاضر کست اونج کست بریسته پس اگر ایران امن مشه اونجا کاروبار است پیسهش ویلوش زیاد است ترقی مونه او کسته حاضر بینفیشریش کسته حاضر است چرا که یک مزدور حاضر کی رفت که کمایی کی کد اگر تومن از او ویلیو داشت مثل که مت پیسه استرالیا کی ویلیو داره پس او خو زندگی حاضر بهتر است پس این اولین ترین بینفیشری پس برای حاضر مفاد حاضر است که منی ایران امن باشه ایران مضبوط باشه استرانگ اکانومی داشته باشه ترقی داشته اگر از لحاظی ساینس اند تکنولوژی کی ترقی کنه بینفیشریش حاضر میشه خو اگر تمام حاضر چیزا نکت کمش کم گو دنیش دمنه گو دنه یونیورسیتی های آزاد شی گو چیزاش کسته یا گو بچی حاضر شاید بور بیخانه خوب مدیکال اسکولا داشت خوب دکتر کسته دلش برو بدرم شه اگر سرکاری نشت پرایوت خو اجازه خود داره اگو انجینیرینگ رفت خوب انجینیر کسته جور میشه سیم کیس کسته د معامله پاکستان است عالم اگر منی پاکستان امن بود پاکستان کسته منیش اقتصادی ترقی کت صنعتی ترقی کت فایدهش کسته الټیمیټلی د آزر کسته میرسه چرا که اگر مطلب پیسه پاکستان ویلیو داشت آزر که اونجا کی تنخواه کی میگیره مهنت کی مزدورمونه ویلیوش زیاد میشه دیگه قوت خرید چه زیاد میشه گو کار کس از روخش میتن از روخش کس پورا میتن خوب مدیکال اسکولا داشت خوب انجینیرینگ اسکولا داشت خوب مطلب سوشل ساینسز چیزا داشت خوب اکونومیک والا اسکولا داشت بچه از رگو میخوان از منیزو کوالیتی هیومن کپیتال کس از دلش برو بدرمش پاکستانیا پیسه داشت بلوش او غو پیسه داشت پاکستانیا پیش پیسه بود موقع کاروبار است قوت خرید چه زیاد بود تو میتونی بزنس کنی کاروبار کنی تو مطلب اگر پاکستان مضبوط بود اینام کسته مضبوط است امی گبر کسته ما درباره عربی ملکا مگم الش تو کن مثلا کسته گلف ملک است خلیجی ملک است بیشک تو قد سیاستی حکومتایش محرنگ مخالفت کنی لیکن خودم خبر است امزو کی مثلا کس اونجی تیل برو بدشته گیس برو بدشته یک کلان پاپولیشن یک کلان حصے مزدور کست از منی پاکستان از منی بنگلادیش از منی سریلانکا از منی ایندیا کسته از منی ویتنام از منی فیلیپین کسته برورته باز امی قص کلو مردمای کی رفته از منی زو کسته چندن حاضرم کسته منیش رفته از رگو د کویت رفته کارنه د سعودی عرب رفته کارنه د یو ای کسته کارنه د قطر کسته کارنه د بحرین کسته کارنه خو مطلب کسته تو از منیزو یک مانم کلو است بس لیکن یک چند صد دنم کسته کی است اونموم بله اقتصادی حاضر کسته فایده میشه حاضر گو چندنیش رفته گو دکان دی گو تندور دی گو چیز کسته کی تو دی مثلا کسته اگر سعودی عرب او یو ای و اینام کسته که اگر جنگ نیه فساد نیه امن و امان است اگر ایرپورت شرکسته تو استفاده نی اگر تو یورپ رفتی دم را دبی کسته یک استاپ گرفته از اونچ کسته تو کویتا موری مثلا کسته تو کو بنفیتش خو لازمیه کسته کی مثلا کسته دستو مرسه یا مثلا اگر ترکی امن امان است ترقی مونه بنفیشریش کسته حاضر است اگر استرالیا
اقتصادی لحاظ ترقی مونه امن نسته فساد نیسته صنعتی لحاظ ترقی نه اقتصادی لحاظ ترقی نه آزره پیسش ویلیو داره آزره کسته بینفیشریش است که آزره کسته اونجا مزدوری نه کار نه برای سیتیزنشیپ شکست اپلای نه سیتیزنشیپ جور میشه خوب فایدهش اگر امریکا کسته امن امان است جنگ نیست اقتصاد ترقی نه قوت خریچی خوازره میجه کټه پاپولیشن جمع ده بینفیشری ازری الټیمیټلی کسته آزره است پس د منی دنیا هر ملکای کسته چین هم که مثلا کسته از که ترقی کده چیز کده بینفیشریش فایدهش کسته دا آزره کسته میرسه پس برای آزره فایده است که من دنیا جنگ نباشه من دنیا کسته امن باشه دنیا که از لحاظ صنعتی ترقی نه از لحاظ علمی ترقی نه از لحاظ اقتصادی ترقی نه آزره بینفیشریش است وقتی که نقصان منه وقتی که من دنیا جنگ است وقتی که من دنیا فساد است وقتی که مطلب صنعتی مطلب شرکی مطلب وقتی که جنگ و فساد میشه صنعت ها کسته و طرف فوج مورد دیگه پیسه طرف فوج مورد انفراستراکچر ها کسته تباه میشه اقتصاد مطلب کسته سلو داون میشه حکومت ها کسته سخت گیری میشه مطلب کسته تور سیتیزنشیپ تور سلو میشه رفت آمد کسته سلو میشه مطلب منیزی کسته آزره وری که استیت لیس قوم است آزره وری که مثلا کسته به وطن خود داره مطلب کسته چیزا نداره ملت به دولت است دولت کی نداره بس دیگه دولت ها که کمزور میشه بریزو کسته آزرم کسته منیزو کسته نقصان میشه پس برای آزره کسته فایده است که آزره کسته برای طرف امن دنیا گپ ده هر جایی که تو موری میگیار تو کسته باید امن باشه جنگ نباشه فساد نباشه آزره کسته علمی ترقی میخواه برای دنیا برای هر ملک دنیا کسته سیاست آزره کسته برای زی است که هر صنعتی ترقی باشه علمی ترقیش نه اقتصادی ترقی باشه حقوقی زن مرد اقلیتا مذهبی اقلیتا تمام چیزا کسته شناختش نه جستیس سوشل جستیس کسته ای کسته برای فایده آزره است آزره کسته زی بینفیشریش است مذهبی جنگا تمام کٹر نقصان آزره است هر زمان کی مذهبی جنگ شده منیزو کسته آزره کسته تاوان بال شده مذهبی جنگ حق و باطل هیچ وقت نیست مذهبی جنگا کسته بسیار چیزا کسته من مذهبی جنگا کسته ما تر چیز بگم مذهبی جنگا کسته از تمام ناانصاف ترین جنگ کسته نه جنگ مذهب است چرا که منیزو کسته یک بیگناه انسانایی کی د منیزو کسته چیزی ندره کسته منیزو کسته کشته میشه یک جنگ مذهبی مثلا کسته یک جنگ مسلمان و عیسائی کسته د گوجای کی شروع شنه آل منیزو او جنگ عیسائی و مسلمان کسته د منیگو ملک دیگه شده که منیزو نه آزره حصه داشته نه چیز داشته آزره بیچاره خود تو مسلمان است آزره کسته یا که مطلب برای سیتیزنشیپ شی سختی میشه یا که زریزو کسته تای سسپیشن موره یا که فر مثال زده میشه یا گرفتار میشه یا خلاصه کسته تاوان چی کسته د مردمای بیگناه کسته زیاتر میشه و مذهبی جنگا بدیش است که منیزو نه اولادی ریزه کسته گفته میشه نه طفل گفته میشه نه زن گفته میشه نه مرد گفته میشه نه مزدور گفته میشه پورا پاپولیشن کسته پورا پاپولیشن کسته خود توی طرفدار زی مذهب است بس بوکش دیگه مطلب قتل زی مردم کسته جستیفاید میشه بنیاد چیز د بنیاد مذهب همزو خاطر کسته جنگای مذهبی کسته نا انصاف ترین جنگ است د دنیا کسته د نظر زما کی چر کی منیزو بیگناه ها کسته زیاد کسته منیزو کشته میشه مردمای کی منیزو جنگا کسته حصه نداره رول نداره چیزای نداره جنگ مذهبی هیچ وقت جنگای حق و باطل نیست ناانصاف ترین بلکه ناانصاف ترین جنگ است ما گپ خورشید کسته درو ریپیت نمبر دوستا کسته پس د عنوانی د نظر از ما مطلب شما میتونین دیسگری کن 100% دیسگری کن ما احترام من مقصد شم لیکن پوزیشن از ما است که برای آزره کسته آزره باید بگن ما مو طرفداری هیچ قسم مذهبی جنگا ایج نیسته مو کسته طرفداری هیچ قسم جنگ ملکا کسته مو منیشید نیسته مو طرفداری امن منی ملکا استه هر وقت کی ملکا صلح منه مور ویلکم منی هر و زمان کی ملکا کسته برای
علمی ترقی کم میزنه، برای اینکه که ماحول بهتر شنه، برای اینکه صحت کار میشه، برای اندستری کار میشه، برای تعلیم کار میشه، برای صنعتی ترقی میشه، برای اقتصادی میشه، برای این چیزا که میشه حاضر هول هارتلی مطلب قد پورا صدق دل کسته برای از استاده چای که او ترقی هر ملک کشونه، هر ملکی ده هر سری دنیا باشه، هر ملکی ترقی کنه حاضر برای از چیر است. ما کم از کم ما خوشحال میشو. او افریقایی ملک باشه، او عربی ملک باشه، او کسته عیسائی ملک باشه، او یهودی ملک باشه، او مسلمان ملک باشه، او کسته ریزه ملک باشه، کټه ملک باشه، سیاه باشه، سفید باشه، زرد باشه، سرخ باشه، هر رنگ ملک باشه در هر سر دنیا هر جای گو ملک از لحاظ صنعتی، از لحاظ علمی، از لحاظ که ترقی کنه ما کم از کم ما خوشحال میشم. چرا که ما الټیمیټلی ما بینیفیشریش هستم، الټیمیټلی د عنوان حاضر کسته چرا که اگر او علمی ترقی میشه خیر از او آخر دزمه میرسه، یگو صنعتی ترقی میشه خیر از او آخر دزمه میرسه، یگو اقتصادی ترقی میشه خیر از او کسته دزمه ور، یگو جای یگو ملک یگو خوب پارک جوړ یگو روز شاید ما کسته برون تریول کنم، یگو روز شاید نوسی ما کسته برون کسته تریول کنم، یگو دن آزری دیگه کسته شاید بور کسته اونتر، یگو دن خوب اسپیتال جوړ میشه شاید یگو روز ما کسته دونج برم علاج کنم، یا ما شاید یگو روز برم کار کنم، شاید نوسی ما یگو روز برون کسته بیشتر کار کنه، شاید نوسی ما کسته اونج بوره برای علاج کسته بوره. پس یک سړک کی جوړ میشه، یک اسپیتال کی جوړ میشه، یک پل جوړ میشه، یک پارک جوړ میشه، یک دریا جوړ میشه، یک جنگل، یک نیچرال ایریا پریزرو میشه، هر چیز کی مطلب میشه او ما از خوشحال میشم. ما د عنوان یک حاضر کس از خوشحال میشم. هر جایی که جنگ میشه، که یک پل تباه میشه، یک اسپیتال تباه میشه، یک جنگل در مخوره، یک جانورا کشته میشه، یک پروفشنال آدما کسته کشته میشه، یک علمی چیزا کسته منیزو کسته میشه، هر رنگ تاوان، هر رنگ دیسترکشن که از لحاظ جنگی که منیزو که موشه ما کسته زو دیق میشم، از خاطر زو دیق میشم که نه صرف وسایل انسانی کسته منیز ضایع میشه، حقم کسته یک معصوم کسته منیزو کشته میشه، یک معصوم کسته منیزو کسته چیزا میشه و الټیمیټلی ور کسته مو پیمنی مو بخای نه این دایرکتلی عمل جنگ امریکا است مو یقین کو مو کسته از جیب کسته ما پین مو کسته پیشنه ویک که ما ته پترول اندختم ما کسته ای ویک که ما منیز پترول اندختم سیم اماونت پترول کسته ما منیز اندختم ما $12.77 اضافی کسته پی کردم برای سیم اماونت پترول که ما کسته از پیشنفت تا انزی هفته ما کسته دو پیسه گروشری مثلا کسته پیسه سامان خانه که تو مطلب برای خوراک کسته میری سیمیلرلی ما کسته اضافه کسته درو پی. پس جنگایی که درو مشمو کسته دایرکتلی مو کسته درو پینی یک چیزی که مثلا کسته باید طرف تعلیم مو رفت یا طرف برای فامیلی مو رفت یا مثلا کسته برای تفریح مو رفت یا برای گو کتاب مو رفت یا برای گو چیز خوب کسته مو رفت او کسته چیکار میشه او کسته مو درو فالتو کسته د گستشن میدی فالتو کسته برای اضافی چیزا کسته میدی. خب دوستا بخشش باشه از انالیسیس کرده زیاد تقریر بود معذولی است کسته برام کسته قریب یک گنته کسته مورا ما بخشش باشه که ما درو تایم زای کردم لیکن نظر ما بود که اهم پوینت بود یک مشوره بود دیگه زیاد از کلاس کسته برای دوستا کسته. خب ما یک ریزه تجزیه دیگه هم کسته دروم برای که حالات دنیا را کم چیزا کنم اور کسته ما د نیکست آدیو کلیپ کسته ما ورشم کسته مگم دوستا اگر خبرم که یک گلکشم شاید گبایز ما اگری نکنین اگر اگری نمونین ریزنش کسته بگین ما خوشحال میشم دمانی کامنت سیکشن کسته لکایی کن خو چرا اگری نمونین و مثلا کسته شما بهتر آرگومنت شما چیز دلیل شما چیز است شما بهتر آیدیا دارین بهتر آیدیا کسته لکایی کن سوال دارین سوال کسته منی کامنت سیکشن کسته بیدن کسته ما پرامیس نمونو که مطلب کسته پرامپتلی جواب بدم چرکی مطلب مصروفیات زیاد است لیکن تا هنوز مطلب منی نیکست دو ماه مطلب تا مصروفیت زیاد است لیکن بعضم ما میخوانم ارتیم که انشالله موقع ملاو شد د ارلیست کسته ما کوشنم کسته جواب بدم یا یگو ریسپانس کسته برشم کسته بدم اگر روستیم تو منن روستیم بخشش باشه تو اگر روستیم گوشنن روستیم خوش اگر شاوتیم گوشنن شاوشم خوش یک جان تشکر.